بچه امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. یه خبر خیلی خوبی که داشتم میخواستم یه ویدیو ازش بسازم. امروز شنبه 27 اردیبهشته و برنامه‌ای که من دارم اینه که میخوام از این به بعد به صورت مرتب اگر بشه هر شب استریم داشته باشیم توی پلتفرم تویچ. حالا پلتفرمش من دقیقاً تصمیم نهایی نگرفتم که یوتیوب باشه یا تویچ، اما کاری که میخوام بکنم اینه که از این به بعد میخوام استریم رو شروع کنم، بالاخره با شما ارتباط بگیرم، بچه‌ها همه جمع بشیم و کلی بازی کنیم، کلی حرف بزنیم، کلی لحظه قشنگو داشته باشیم. خواستم بهتون اعلام کنم که برنامه رسمیش برای 28 یعنی یک شنبه فردا ساعت 8 یا 9 شب شروع میشه استریم، حالا تا هر وقت که بتونیم ادامه بدیم و انرژی باشه. اما امشب آخر شب فکر میکنم میشه ساعت شاید 12 یا دیرتر. برای تست من استریم رو شروع میکنم، اگر بودید حتما بیاین سلام کنید، یک صحبتی بکنیم، مثلا ببینیم استریم چجوریه، چون تنظیماتشو باید انجام بدم. یه سری مراحل داره که اینا باید همش خیلی ترتمیز پیش بره. استریم اول هست، نمیدونم چه جوری قراره باشه ولی امیدوارم که همه چیزش خیلی خوب پیش بره. لینکشو داخل دیسکریپشن همینجا میذارم، توی قسمت کامنت ها هم لینک توییچمو پین میکنم که اگر خواستید همونو کلیک کنید بیایید داخل. منتظرتون هستم، میبینمتون.